درود دوستان نازنینم، امیدوارم که حالتون عالی باشه. با یک آموزش بی‌نظیر دیگه در خدمتتون هستم که خیلی خوشحالم این آموزش رو براتون ضبط کردم، چون که در این حال که بافت بسیار ساده‌ای داره اما بست‌های مخفی رو توی قسمت پایین و قسمت بالای بافت که یه بافت بسیار زیبا داره بهتون آموزش دادم و عملا این بافتتون هیچ درزی نداره و خیلی زیبا بافته شده. برای محکم کاری دسته ها بهتون گفتم چه تکنیکی به کار ببرید و همچنین برای دوخت مخفی دسته ها بهتون کامل آموزش دادم. این کیف رو میتونید با هر نخی که دلتون بخواد بافت بزنید، با نخهای مکرمه 2 سوزنه یا 3 سوزنه، مکرمه کتان یا پلی استر، یا همچنین مثل من از این مدل رافیاهای تویستد استفاده بکنید. من برای بافت قسمت بالا از 1 کلاف و نصفی از این نخها و برای قسمت پایین از تقریبا 1 کلاف استفاده کردم، کمتر از 1 کلاف. یعنی عملا کل کیف 2 تا کلاف کافی است، چون که من 2 رنگ بافتم. شما میتونید این کیف رو 2 رنگ ببافید یا به صورت تک رنگ بافت بزنید، ولی چون قسمت پایین بافتش با قسمت بالا متفاوت هست من از 2 تا رنگ استفاده کردم. و این نخی که من دارم یک حالت رافیا نیست، حالت پارچه نمدی داره که اگر عضو گروه رفع اشکالمون هستید، من آدرس جایی که بتونید این نخها رو تهیه کنید توی گروه تلگرامی براتون میذارم. اگر هم عضو نیستید توی اینستاگرام به من پیام بدید که لینک گروه رفع اشکال رو براتون ارسال بکنم. این کیف بسیار خوشگله، بسیار کاربردی و شما تو هر سایزی دلتون بخواد میتونید این کیف رو بافت بزنید. حتما این کانال رو سابسکرایب کنید، چون یک شنبه ها بافت های قلاب بافی و 4 شنبه ها بافت های ساکورا بافی رو براتون آپلود میکنم. یکی از کیف هایی هست که بسیار میتونه براتون خوشایند باشه. بافتش بسیار آسونه، کفی خیلی آسونی داره و سایز کیف من در نهایت قسمت طول و عرضش به این صورت شده. این رو براتون اندازه بگیرم. این قسمت حدوداً 30 سانت، 30 سانت و نیم و قسمت ارتفاعش تا این قسمت 22 سانت هسته. شما میتونید کیف رو کوتاه‌تر یا بلندتر بافت بزنید و کفیش هم به این صورت هستش. توی بافت کامل براتون همه رو توضیح دادم. حتما این کانال رو سابسکرایب کنید، منتظر آموزش های خوشگل باشید. این ویدیو رو تا آخر ببینید، چون هر بخشش نکته های بسیار مهمی بهتون آموزش دادم. و نصب دستا به صورت مخفی یکی از تکنیک های بسیار مهم برای بافت کیف هایی هست که دستاهاش بافتنی هست و چوبی یا چرمی نیستش. پس حتما این بافت رو تا آخر ببینید. نظری داشتید برام بنویسید. هر سوالی هم که داشتید توی گروه رفع اشکال تلگرامی در خدمتتون هستم. خیلی دوستتون دارم. بریم آموزش رو با هم شروع کنیم. برای بافتمون ما باید اول زنجیره بزنیم. برای بافت کفی یک کفی خیلی ساده داریم که با 10 تا زنجیره یا 11 تا زنجیره میتونیم شکلش بدیم. ببینید به این صورت من 11 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11 تا. ببینید به این صورت شد. 11 تا زنجیره رو من حساب نمی کنم، من زنجیره دهم حساب میکنم. این 10 تا زنجیره ای که زدم 5 سانت شده. خب اگر شما بخواید عرض کیفتون قسمت کفی کیف بیشتر باشه میتونید تعداد بیشتری زنجیره بزنید. پس این به خودتون بستگی داره و بافتش بسیار آسونه. کفی زنجیره اول رو رها میکنیم و از زنجیره دوم شروع میکنیم پای کوتاه زدن. ببینید دونه دونه پای کوتاه میزنم و توی هر رنج باید 10 تا پایه داشته باشیم. پس اگر مبتدی هستید پایه اول رو مارکر بذارید که پایه اول رنج رو گم نکنید. بچه اگر یه صدای فن مانند میاد عذرخواهی میکنم، چون که یه مقدار نور استادیوم کم شد، مجبور شدم که لایت روشن کنم و این لایت ها فن داره که داغ نکنه. برای همین اگر یه کوچولو بک‌گراند صدای لایت میاد عذرخواهی میکنم. به هر حال بعد آموزش رو برسونم بهتون و این آموزش بسیار خوشگل رو. خب من 10 تا پایه کوتاه بافتم
میتونید انتهای رج زنجیره بزنید یا اینکه مثل من ببینید یک ذره نختون رو بلندتر میگیرید، کار رو بر میگردونید و از همین پایه اول شروع میکنید پایه کوتاه زدن و 10 تا پایه کوتاه میبافید. توی هر رج به همین ترتیب پایه کوتاه میبافید. تعداد رج هاتون هم بستگی به نوع قلابتون، به نوع نختون، ضخامت نختون و اون کیفی که شما مد نظرتون هست قسمت طول و عرض کفیش باشه بستگی داره. پس خیلی سلیقه‌ای هستش. من در نهایت سایز کیف رو بهتون میگم که چند سانت شده بافتم و به چه صورته. ببینید این از بافت کفی. مجدد یه ذره قد این حلقه رو بلندتر میکنم و شروع میکنم پای کوتاه. همین کار رو به اندازه قد مورد نیاز کفی میبافم. قلابی هم که انتخاب کردم برای این نخ مناسب هست، شماره 4 هست. شما با هر مدل قلاب و نخی میتونید این باف رو بزنید. اصلا خودتون رو محدود نکنید. همونطوری که گفتم خلاقیت و هر نخی که دارید. ببینید من این نخ رو قبلا خریده بودم، موجود داشتم و نخ خوشگلی هم بود. شروع کردم باهاش آموزش رو ضبط کردم. پس خودتون رو محدود به باف نکنید. خب دوباره یه ذره قد این حلقه رو بلند میکنم و به صورت رفت و برگشت این باف رو انجام میدم که کفی کار به اندازه مورد نظر برسه. من این باف رو انجام میدم بعد بهتون میگم چند سانت شده. خب این باف رو به این صورت انجام دادم و اندازه کفی کار من شده 26 سانت و نیم تقریبا. شما میتونید این کار رو بزرگتر هم ببافید ولی من میخوام یک کیف متوسط داشته باشم، نمیخوام خیلی بزرگتر باشه. برای همین تو همین اندازه متوقف میکنم کار رو. حالا میخوایم چند رج پای بلند ببافیم. برای اینکه وارد دیواره بشیم توی این قسمت های گوشه ها ما 2 تا پای بلند میبافیم که اگر بخوام بهتون نشون بدم مارکر براتون میذارم. ببینید یکی این پایه رو پایه بلند 2 تا میبافم توش، یکی این پایه کنج رو ببینید پایه هایی که توی گوشه ها هست رو پایه بلند میبافم. خب بعد یکی این قسمت و یکی هم توی همین قسمتی که ما بافتمون رو انجام میدیم. خب پس عملا من بافتم اینجا تموم شده. ما باید برای هر کدوم از این رج ها یه دونه پایه ببافیم و توی کنج بهش 2 تا پایه بلند ببافیم. خب یا میتونید بیاید از اینجا بافتتون رو شروع کنید یا از همینجا که بافتتون تموم شد بیاین قد بدید به کارتون. خب و بعد پایه بلندش رو ببافید. میتونید پایه بلند ایستاده بزنید. یعنی چی؟ یعنی قد این حلقه رو به اندازه پایه بلند میکنید، نخ رو اینجوری ببینید اینجوری قلاب رو میپیچونید و نخ رو اینجای قلاب میذارید و نخ رو میگیرید از این پشت در میارید و این 2 تا حلقه رو با هم یکی میکنید. این میشه پایه اولتون که اینجا باف زدید. پس این میشه ابتدای رجمون و همونطوری که بهتون گفتم این قسمت باید یه دونه دیگه پایه بلند این گوشه بخوره توی این قسمت. ببینید اینجا یک رج دیگه، درسته؟ من آخرین پایه رو اینجا میبافم که به اضافه این پایه که این شکلی بافتم بشه 2 تا پایه. پس اینجا این اولین پایه از پایه‌ای که اینجا افزایش خواهد بود توی این قسمت در انتها میبافم. خب پس این از این مدل بافتمون. حالا این رج رو که بافتم عملا پایش رو، حالا میام این قسمت ببینید و اینجا پایه بلند میبافم و توی هر کدوم از این رج ها یه دونه پایه بلند میبافم. ببینید این رج رو بافتم، میام این قسمت. ببینید اینا رو بکشید، قسمت هایی که این پایین ما سوراخ داریم برای بافت هامون به راحتی مشخص هست. خب این دومین پایه بلند. بعد میام توی این رج. ببینید اگر بخوام بهتون علامتش رو بگم این حلقه‌ای که اینجا هست این شکلیه. خب این در امتداد این میشه یک رج و شما برای هر رج یه دونه پایه بلند میبافید. رج بعدی این قسمت میفته بالای این وی ها. خب وی شکل ها اینجا داریم و اینجا من بافت پایه بلندم رو انجام میدم به این ترتیب. خب به این صورت.
و تا انتها باید تا برسم به این قسمت باید توی هر کدوم از این رج ها یه دونه پایه ببافم. اینجا بافتم، حالا میام اینجا پایه میبافم و تعداد پایه ها باید اندازه هم باشه. توی هر قسمت اندازه هم باشه، این طرف و این طرف، این طرف و این طرف. توی کنج ها هم که ما 2 تا پایه داریم. من این پایه ها رو میبافم تا برسم به این قسمت. اینجا رو هم براتون توضیح خواهم داد. بعد شما تا انتها این باف رو تکرار خواهید کرد. رسیدم به این کنج، جایی که مارکرم رو گذاشتم. مارکر رو در میارم و توی این پایه که این قسمت زنجیرمون بود عملاً باید 2 تا پایه بلند ببافم. خب 1 و این هم دومین پایه بلندی که میبافم. حالا این نخ رو یه ذره میکشم و ببینید اگر زنجیره رو درست بزنید زنجیرتون رو راحت میتونید جمع بکنید و اینجا سوراخی ایجاد نشه. خب حالا شروع میکنم. توی هر کدوم از این پایه ها یه دونه پایه بلند میبافم. توی این گوشه 2 تا پایه بلند میبافم. اینجا یه دونه پایه بلند، یه دونه تا برسم به این کنج. اینجا هم 2 تا پایه بلند میبافم. همه اینها رو میبافم. این اولین پایه‌مون بود. خب اینجا هم 2 تا میبافم تا اینجا بافتو میزنم. این اولین پایه‌ای بود که اینجا بافتیم. توی این پایه هم یکی میبافم و بعد بس میزنم و رجهای بعد رو بدون اینکه افزایش داشته باشم باف میزنم. من تا اینجا بافتم و میزنم که این اولین پایه بلندی که داشتیم بود. تا اینجا بافتم و میزنم، برمیگردم میگم که چطور بقیه باف رو ادامه بدیم. خب به انتهای رج نزدیک میشم، جایی که اینجا اومدم توی این پایه یه دونه پایه بلند ایستاده اینجا بافته بودم. میام یه دونه دیگه اینجا پایه میبافم و مارکرش رو بر میدارم و به بالای این پایه به این صورت ببینید 2 تا لوپ رو باید بندازین روی قلابتون. خب به این شکل بست میزنم. این نخ من چون یه مقدار پیچ و تاب داره یکم سخت‌تره. خب به این ترتیب و عملا رج 1 دیوارمون تموم شد. خب ببینید الان اینجا ما دیواره رو داریم که 1 رج بافته شده. خب چند رج شما با این رنگ میبافید اگر دلتون بخواد. شما میتونید این کیف رو همونطور که گفتم تک رنگ ببافید یا اینکه 2 رنگ ببافید. میتونید قسمت پایینش رو تعداد رج‌های بیشتری بزنید، فقط قسمت بالا مثلا 5 سانت باف بزنید، یا اینکه قسمت پایین رو 5-6 رج باف بزنید و بعد قسمت بالا رو بیشتر داشته باشید. من حدود 5 رج یا 6 رج با این رنگ باف میزنم و بعد بخش دوم بافت که شکل بافتمون عوض میشه و یک پترن بسیار زیبا هست رو با این ادامه میدم که به نظرم خیلی جذاب میشه. خب حالا من اول رج رو هم بهتون بگم. توی این رج ها دیگه از این به بعد هیچ افزایشی نداریم. توی هر کدوم از این پایه ها یه دونه پایه میبافیم. شما میتونید برای ابتدای رج 3 تا زنجیره بزنید یا مثل من قد قلابتون رو بلند کنید، نختون رو اینجوری ببینید قلاب رو میپیچونید و نخ رو اینجوری روی قلاب میذارید و نخ رو میگیرید و بعد این 2 تا لوپ رو با هم یکی میکنید و عملا این پایه اولین پایه بافته شد. ببینید این پایه بالای این پایه هستش، پس این میشه اولین پایه‌تون و دیگه از اینجا به بعد مشخصه، نیازی به مارکر هم ندارید. ببینید چون قد دارید دوست دارید مارکر بذارید. خب میام توی پایه بعد پایه بلند میبافم، تو پایه بعد پایه بلند، همینطور دونه دونه و بعد در انتهای رج هم ببینید این نخ های ذره‌ای گفتم حالت نمد نواری داره. خب جالبه. در انتهای رج به این قسمت بالای این پایه بست میزنیم، دوباره همین کار رو تکرار میکنیم. من فکر کنم همونطور که گفتم 5 یا 6 رج این بافت رو ادامه میدم و بعد نخم رو تغییر میدم و بافت جدید رو استارت میزنم. ببینید دونه دونه این بافت رو انجام میدم به این ترتیب. خب این شکل ادامه میدم، دور تا دور برمیگردم. خب دوستای نازنین و قشنگم، من 6 رج بافت دیواره رو انجام دادم و الان اندازه دیواره 9 سانت شده. خب از اینجا تا این قسمت که من بافت دیواره رو شروع کردم 9 سانت شده. برای اینکه کار رو تموم بکنم آخرین پایه رو که باف میزنم این نخ رو در میارم و میخوام بست مخفی بزنم. خب
توی این مرحله سوزن بر میدارم و نخ رو وارد سوزن میکنم و با ایجاد یک بست که بست مخفی هست، توی همه آموزش ها هم داشتیم، این نخ رو مخفی میکنم و بعد رنگ جدید رو بهش وصل میکنم. شما اگر بخواید باف رو تک رنگ هم ببافید به راحتی میتونید. خب ببینید این پایه رو که نخ ازش در اومده، پایه آخریمون هست. این پایه بلند ایستاده رو رها میکنم و میام اینجا تو پایه دوم سوزنم رو اینطوری وارد میکنم و این نخ رو اینجوری میکشم. خب بعد میام این طرف و سوزنم رو توی همین پایه‌ای که نخ ازش در اومده بود وارد میکنم، لوپ پشتی و لوپ سوم که اینجاست. خب و بعد این نخ رو لابلای بافت مخفی میکنم و عملاً اینجا یه دونه بست مخفی ایجاد شد به این صورت و روی این پایه‌ای که رها کرده بودیم رو پوشون. ببینید بچه‌ها، وقتی پایه بلند ایستاده میزنید به شیوهی که بهتون گفتم، خیلی بافتتون تمیزتر میشه تا اینکه بیاین 3 تا زنجیره بزنید. پس من تمیز بافتن رو هم بهتون آموزش میدم. حالا این نخ رو میتونی لابلای بافت مخفی کنی یا موقعی که نخ جدید رو وصل میکنی این رو لابلای بافت بذاری و بافت بزنی، ولی به نظرم لابلای بافت مخفی کنی کارت تمیزتر میشه. پس حتما این کار رو با حوصله انجام بده. من چون میخوام آموزش رو ضبط کنم، یک کوچولو این رو، حالا این سوزن هم بزرگه، همیشه این مشکل رو با این مدل سوزن دارم خب یک کوچولو این رو رد میکنم از توی این بافتم و بعد روی فرصت با یه سوزن بهتر این باف رو این نخ رو لابلای بافتم مخفی میکنم. خب حالا میخوایم نخ جدید رو وصل بکنیم. نخ جدید رو از هر جایی دلتون بخواد میتونید وصل کنید، ولی سعی کنید که توی قسمت عرض این طرف باشه، چون این بافت ما وقتی که بست میخوره یکم راه میره و میاد تا این کنارها، پس این گوشه باشه بهتر هست. خب کاری که میکنم، میام نخم رو وصل میکنم توی هر پایه‌ای که دلم خواست، چون اینجا بستش رو زدم خیالم راحت هست. خب نخو در میارم، یه ذره میکشم و میام اینجا یه دونه زنجیره میزنم. خب این زنجیره پایه حساب نمیشه برام. خب کاری که میکنم چیه؟ میام توی همین پایه 2 تا پایه میبافم، یک و این یه دونه پایه. این زنجیره رو خوب میکشم که این نخی که اینجا وصل کردم دیده نشه و بعد تو همین پایه، ببینید همین پایه دومیش رو میبافم. بافتمون اینجوریه بچه‌ها، 2 تا پایه میبافیم، یه پایه رها میکنیم و توی این زنجیره میام و 2 تا پایه میبافم، یک و 2 زنجیره، نه منظورم پایه هست. خب دوباره یه پایه رها میشه و توی پایه بعد 2 تا پایه میبافم. پس اینجوری شما یکی در میون پایه ها رو 2 تایی میبافید، اینو رها میکنید، توی این پایه 2 تا پایه میبافید. ببینید اینطوری و بافت ما این شکلی شکل میگیره. خب 2 تا پایه، یه پایه رها، 2 پایه، یه پایه رها، 2 پایه، یه پایه رها و این رو تکرار میکنیم. من نخم یه جاهایش قهوه‌ای داره و دلمو به این خوش کردم که با این نخ ست میشه. امیدوارم در نهایت دلخوشیم نتیجه بده و ناامیدم نکنه، نتیجه باف یه چیز زشت در نیاد. خلاصه که به همین دلخوشی های کوچک ما راضی هستیم عزیزان. خب 2 تا پایه بافتم، اینو رها میکنم تو پایه بعد. ببینید به قهوه‌ایش رسیدم. حالا جالبه که قهوه‌ایاش همه زیر میمونه. امیدوارم تو بافت قشنگ بشه، صورتی و این قهوه‌ای خیلی شاید جذاب نشه. یه پایه رها و اینجا 2 تا پایه میبافم تا انتهای رج، یه پایه رها، 2 تا پایه. دوستای قشنگم، من این رج رو بافتم و فکر میکنم انتخاب بدی نکردم، این نخ قشنگ میشه. امیدوارم. اول ویدیو بهتون کامل شدهش رو نشون دادم، ولی هنوز خودم دارم الان ضبط میکنم، نمیدونم چی شکلی میشه، ولی امیدوارم قشنگ بشه. خب ببینید بچه‌ها، این 2 تا پایه رو که بافتم، یه دونه پایه رو رها میکنم. این پایه اول و دوم رو به اشکالی ندارم، ما باید بیایم این رو حرکت بدیم تا برسیم به این پایه، یعنی پایه اول این 2 تایی و ما بافتمون رو توی این پایه اولی ها وارد میکنیم و بافت میزنیم. ببینید اینجاها. پس به خاطر اینکه ما باید یه بستی بزنیم که بافتمون پلکانی نشه، من اینجا اولین پایه رو بست میزنم. خب دومین پایه هم بست میخوره
و بعد میام روی پایه سوم که توی این دسته های دوتایی اولین پایه حساب میشه و اینجا قشنگ مشخصه، انگار این دسته ها میاد روی، ببینید این پایه که رها شده بالای این و اینجا دوتا پایه میبافم و این پایه‌ای که بافتم میشه اولین پایه رجم که بعد باید این پایه و پایه بعدیشو بست بزنم، مجدد بیام و توی فضای پایه بعدی باف بزنم. همونطوری که گفتم ما ابتدای رجمون هی تکون میخوره، دوتا پایه میره جلوتر، هی دوتا پایه، برای همین میرسه به اینجاها در انتهای بافت. خب ببینید این دوتا رو بافتم، این پایه رو رها میکنم، دوباره میام توی این دسته دوتایی و روی اولین پایه باف میزنم. این باف همینه بچه ها. ببینید من الان بهتون میگم رج بعدم چی کار کنیم. اینو رها میکنم، میام رو پایه اول دسته دوتایی رج قبل دوتا پایه میبافم، این پایه رها میشه و همینطور این بافت ادامه پیدا میکنه و این چینش این پایه های دوتایی خیلی کار رو خوشگل میکنه. خب به انتهای رج که میرسید این پایه رو بست میزنید، این پایه رو هم بست میزنید و از اینجا شروع میکنید. باز دوباره رج بعد میاد دوتا پایه جلوتر و این ابتدای رج هی میره جلوتر. باف رو بچه ها هر تعداد رجی که دلتون خواست ببافید و در نهایتی بافت بسیار زیبا با یک پترن خیلی زیبا خواهید داشت. این باف رو به صورت تنهایی هم میتونید برای کیف ها ببافید. این پترن رو شما میتونید از دو روش برای بافت این قسمت استفاده کنید. یک روش بست زدن هست، یک روش این هست که ما هر رج بست مخفی بزنیم و دوباره نخمون رو وصل بکنیم. خب من اینجا برای دوستانی که میخوان با روش بست بافتو بزنن این رج رو هم آموزش میدم که هیچ مشکلی نداشته باشید. ببینید من این بافتو که توی پایه اول باید دوتا پایه ببافم از هر بخش دوتایی. ببینید رج بعدی این دوتا توی پایه اولش بافته میشه، پایه دوم رها میشه. خب میخوام برسم به انتهای رج و این قسمت رو براتون توضیح بدم، چون شاید اگر مبتدی باشین یه ذره گیج بشید، ولی چیزی که هست حتما تعداد پایه هاتون رو بشمرید و هر رج همون تعداد رو باید داشته باشید. ببینید این دو تا رو بافتم، الان ما اینجا این اول رجمونه خب و تا انتهای رج 3 تا پایه داریم خب که این پایه بستمونه، این دوتا پایه است. خب من باید بیام روی این هم باف بزنم، یعنی مارکر اول رج رو که دارم نمیخواد این پایه قبلترش رو حواسم باید باشه، باید دوتا پایه قبلتر بیام و بافتم رو بزنم به این صورت. ببینید اینجا و بعد من این پایه رو رها میکنم و میام روی پایه ابتدای رجم بست میزنم. پس دوباره براتون توضیح بدم. ببینید من این دوتایی ها رو که بافتم، بعد میام یه پایه رها میکنم و اینجا خب وقتی بست میزنیم ما اینها رو توی رج قبلی بست زده بودیم دیگه. خب شاید تشخیص ندید که من الان اینجا خب خیلی واضح نیست دوتاییش. خب ببینید این الان پایه‌ای که مال این طرف هست، ولی چون اینجا یه بستی داشتیم برای همین مثل پایه های دیگه انقدر واضح نیست. اینو رها میکنم، این رو میبافم، این رو رها میکنم و بعد میام روی پایه اول بست میزنم. پس این رها میشه و این پایه بافته میشه و چون این پایه یه ذره متفاوت هست با پایه های قبلی به خاطر اینکه ما قبلا بست داشتیم روش، برای همین مقدار شاید سختتون باشه. خب این پایه اول رو توش بست میزنم، خب پایه دوم هم بست میزنم و از پایه سوم شروع میکنم به بافت و پایه سوم دسته دوتایی هست، اولین پایهش رو میبافم. خب دوتا پایه میبافم، بعد اینجا مارکر رو میذارم و بعد همون بافتی که داشتیم رو شروع میکنم. خب بعد در انتهای این رج بذارید بهتون نشون بدم، در انتهای این رج ما اینجا رو که بافت زدیم، چون این بست زده شده شبیه این پایه نیست، برای همین دارم براتون مجدد توضیح میدم. این پایه رو که بافتید بعد میایین اینجا بافت رو میزنید، اینو رها میکنید و بعد توی پایه اول بست میزنید. خب ببینید بچه ها ما اینجا، حالا من نخم چون یه ذره رنگیه خیلی مشخص نیست، ولی اگر ساده باشه یک
بخیه رد بخیه همینطور این ادامه پیدا میکنه تا این وسط های کیفتون. اگر باهاش مشکل ندارید همین شکلی بافتتون رو بزنید، ولی من مشکل دارم با این مدل. خب برای همین من این چند رج رو بافتم به شما نشون بدم رد بخیه‌ش رو، و بعد من اینو میشکافم. از رج اول بهتون روش دوم رو آموزش میدم که اگر بخواید بست مخفی بزنیم و 2-3 رج هم براتون میبافم که ببینید، بعد انتخاب کنید که میخواین روش اول رو استفاده کنید یا روش دوم. روش دوم یه ذره حوصله میخواد، نخاتون تیکه تیکه میشه و برای کسایی که مبتدی هستن باید فقط تعداد پایه ها رو دقت بکنم. پس من اینو میشکافم و روش دوم رو هم بهتون آموزش میدم، چون اگر فقط این روش آموزش میدادم آموزش به دلم نمیشست. دلم میخواد همه تکنیک ها رو بهتون یاد بدم. خب روش دوم این هست که ما بافت رج اول رو که انجام دادیم بعد از اتصال نخ جدیدمون، این نخ رو آخرین پایه رو که بافتیم، ببینید این آخرین پایه که بافته شد، نخمون رو حدود 10-12 سانت قطع میکنیم و بعد میایم این حلقه رو باز میکنیم با قلابمون. ببینید عملا اینجا هیچ بستی اتفاق نیفتاده. خب و بعد من میام پایه اول رو رها میکنم و توی پایه دوم سوزنم رو وارد میکنم و این نخ رو وارد سوزنم میکنم. بست مخفی رو قبلا خیلی داشتیم. خب من اینجا رو یه بست مخفی ایجاد میکنم و ببینید از توی این پایه که نخ عبور کرد میام و از وسط این پایه آخر که این نخ در اومده این سوزن رو به این شکل وارد میکنم و بست مخفیش رو میزنم. ببینید نه پلکانی میشه بافتمون و نه زشت میشه. خب ببینید من الان اینو بست زدم و رجم تموم شد. خب حالا میام نخ جدید رو هر جا دیگه دلتون بخواد وصل میکنید. و کجا باید وصل بکنید؟ هر جایی دلتون خواست روی اولین پایه از دسته های دوم. مثلا من میتونم بیام اینجا اصلا شروع کنم بافتمو، چون دیگه اصلا مهم نیستش. این روش خیلی روش تمیزی هست برای کسایی که میخوان یه بافت با حوصله و متفاوتی داشته باشن. خب همونطوری که گفتم توی این روش نختون هر رج قطع میشه و اونقدر هم وقتتون رو نمیگیره. بچه ها فکر نکنین الان یک روش خیلی سخت اذیت میشین، نه به هیچ عنوان اینطوری نیستش. خب من نخم رو بیارم. خب که من نخم به هم ریخته شد شکافتم. حالا فرض کنید که خب ببینید میخوام نخم رو وصل کنم همونطور که گفتم از هر جا دلتون بخواد میتونیم وصل کنیم. من از اینجا میخوام وصل کنم نخم رو. خب از اینجا قلابم رو وارد میکنم و این نخ رو میارم. خب و اینجا یه دونه زنجیره میزنم و توی این مدلی که میبافیم این یه دونه زنجیره پای اولتون حساب میشه که بعداً رها میشه. پس با همین زنجیره ما پایه اولمون رو عملا بافتیم و بعد میام توی همین پایه، ببینید توی همین پایه این نخم هم میذارم اینجا و پایه دوم رو میبافم و این زنجیره بچه ها، خب این زنجیره رو اینطوری میکشید و عملا این مخفی میشه و بعد پایه بعدی که میاد و بست مخفیش رو میزنیم جای این زنجیره رو پر میکنه و زیر بافتمون مخفی میشه. خب حالا من میام این پایه رو رها میکنم و همون بافتی که داشتیم رو ادامه میدم. ببینید به این صورت، به این ترتیب من این بافت رو ادامه میدم. و اگر یادتون باشه ما رج اول رو یه دونه زنجیره زدیم و بعد 2 تا پای کوتاه بافتیم. توی این مدل بهتره که از این روش استفاده کنید که این نخ دیده نشه. خب اینجا عملا این نخ میفته به جای پایه اول و خیلی کوچولو میشه و دیده نمیشه. حالا من اینو میبافم شما قشنگ ببینید بافتمون به چه صورت در میاد. خب اینو بافتم، اینو رها میکنم، میام توی دسته 2 تای اول تو پایه اولش بافتم و میزنم. خب و این بافت به این ترتیب بچه ها انجام میشه و یه بافت بسیار تمیزتر نسبت به اون بافت اولی دارید. ولی تمام بافتایی که من میبینم
به همون روش اول بافته شدن. ولی خب اگر حوصله بکنید و این روش رو انتخاب بکنید، کارتون در نهایت بدون درز میشه و یک کار متفاوت میشه. من تا انتهای رج میبافم، آخر بافت رو هم بهتون آموزش میدم و بعد شما انتخاب کنید میخواین با روش اول بافت بزنید یا روش دوم. و همونطوری که گفتم اگر از این روش استفاده میکردید اینجا همین سوراخ هم ایجاد نمیشد. پس من این رو هم میشکافم، چون به دلم نیست، میشکافم به این روش این بافت رو میزنم و بعد برمیگردم این قسمت رو هم براتون توضیح میدم. خب دوستان نازنینم، ببینید من این رج 2 رو بافتم و این قسمت رو هم مرتب کردم، خیلی بهتر شد و الان دارم به انتهای رج 2 میرسم و ببینید من از اینجا بافتم و شروع کردم. خب چند تا نکته دیگه هم هست بهتون میگم و بعد دیگه شما میتونید این باف رو تکرار کنید. این پایه رو رها میکنم، تو این فضای 2 پایه‌ای پایه اولش رو میبافم 2 تا و بعد اینجا نخم رو قطع میکنم به این صورت. خب این نخ رو قطع کردم و میام و سوزن بر میدارم. خب دقیقا همون بست مخفیه. خب فقط میخوام دوباره با هم این کار رو انجام بدیم. ببینید اینو زنجیره بود که ابتدای رج زدیم، اینو که بهش کاری نداریم، میایم توی پایه دوم که این پایه بود دیگه، درسته؟ سوزن رو وارد میکنم و اینجا یه بست مخفی که بهتون چند بار آموزشش رو دادم میزنم به این ترتیب. خب ببینید به این صورت شد و این اصلا دیده نمیشه. خب حالا شما 2 تا راه دارید، یا این نخ و لابلای بافتتون مخفی میکنید با سوزن یا رهاش میکنید و موقع بافت لابلای بافتتون مخفی میکنید. حدود 5-6 سانت از این نخ لابلای بافت مخفی بشه کافی هست. خب حالا میخوام نخ جدید رو وصل کنم. شاید شما بیاین نخ جدید رو همین نزدیکی ها وصل کنید. خب یعنی یه جوری باشه که 2 تا نخ رو ابتدا بذارید رو هم و بعد بافتو بزنید. ولی چون این نخ ضخیم هست نسبتا، من از یه جایی بافتو شروع میکنم که وقتی که انتهای نخ رو میخوام لابلای کار مخفی کنم به این نخ نرسه. خب این هم یه نکته دیگه است که برای بافتای تمیزتر، مثلا این سری میام از این دورتر شروع میکنم. خب به خاطر اینکه این نخ رو من لابلای بافت مخفی میکنم. خب حالا اگر نختون مثل نخ من بود که باید در ادامه این بافته بشه که طرحش تمیزتر و مرتبتر بشه، من میام و از همینجا بافتم و شروع میکنم و این نخ رو میذارم اینجا و این نخ جدید رو از این طرف لابلای باف مخفی میکنم، این نخ رو در انتها لابلای باف مخفی میکنم. خب این رجا میبافم، بهتون میگم به چه صورته. من میام از اینجا بافتو شروع میکنم، خب از اینجا، و این نخ رو میندازم روی قلابم. خب یعنی نخ هدایت شده به این طرف و توی بافتی که دارم انجام میدم این در امتداد بافتایی که داره انجام میشه کنار هم قرار میگیره. پس این به مدل نختونم بستگی داره. اگه نخهایی دارید که مثل این بافت رنگی رنگی داره و میخواین که همون مدل نخ حفظ بشه، میتونید از این تکنیک استفاده کنید. یک کم شاید بگین چه سختش کردی و اینها، ولی خب نکته است دیگه، هر چی نکته شما یاد بگیرید به نفعتون. از اینا تکنیک های تمیز بافی هستش. خب من از اینجا نخ و وصل کردم، اولین زنجیره رو زدم که پایه حساب میشه، بعد میام پایه دومم رو میبافم. خب و بعد این نخ رو یه ذره میکشم، زیادم نکشید که خیلی فضا ایجاد بشه، و بعد همون بافتی که داشتیم 2 تا پایه روی اولین پایه دستای 2 تایی رج قبل و این نخ لابلای بافت داره مخفی میشه. خب پس این روش، این 2 روش هم برای اتصال نخ بهتون گفتم. حالا من بافتم رو میام تا اینجا، موقعی که به اینجا میرسم این نخم رو لابلای باف میذارم و مخفی میکنم به همین راحتی. بعد اتصال رو انجام میدم، دوباره همین روش رو تکرار میکنم که بافت زیبایی داشته باشم. امیدوارم که این باف رو ببافید. من تو قسمت بالایی باف میزنم و بعد میریم برای نصب دسته ها. خب دوستای نازنینم، من کیف رو تا اینجا بافتم و حس میکنم که قد کیفم مناسب هستش. میتونم این کیف رو حتی بلندتر ببافم و به عنوان کیفی که یه ذره قدش بلندتر هست ازش استفاده کنم. اندازه ارتفاع این کیف 22 سانت شده
و همونطور که گفتم این ارتفاع به خودتون بستگی داره و با روشی که بهتون آموزش دادم برای بست شما ببینید هیچ بخیه‌ای توی بافتمون نمیبینیم و بافت بسیار تمیز و یک دست شده. این روش خیلی روش خوبی هست. شاید به نظرتون شاید یه ذره سخت بیاد ولی واقعا سخت نیست و به نظر من ارزش اینو داره که زمان بذاریم. حالا برای لبه بافت ما میتونیم یک رج بست بزنیم اگر دلمون بخواد، یا اینکه همینطوری این بافت رو رها بکنیم و بعد برای بافت دسته اقدام بکنیم. خب من برای بست زدن فرقی نمیکنه از کجا شروع کنید، چون باید توی هر کدوم از این پایه ها یه دونه بست بزنید. نخم رو وصل میکنم و شروع میکنم بست زدن و این انتهای نخ رو لابلای بافتم مخفی میکنم، چون لابلای بست ها نمیشه مخفی کرد. خب قلاب رو وارد این پایه میکنم و شروع میکنم به بست زدن. دقت کنید که بست ها رو خیلی محکم نزنید. ببینید بست باید طوری زده بشه که به اندازه فاصله این پایه تا این پایه این بست راحت کشیده بشه و لبه کار رو جمع نکنه و کامل روی بافتمون بخوابه. پس حتما این کار رو انجام بدید. نخ رو بگیرید، ببینید و از تو این حلقه در بیارید به این ترتیب و لبه بافتمون یک لبه منسجمتر و محکمتر میشه و یه بافت زیبایی داره. تا انتها این بست رو انجام میدیم و در نهایت بست مخفی باید بهتون آموزش بدم که قبلا هم توی آموزش های قبلی بوده، اما اینجا هم بهتون میگم. و بعد میریم دسته های کیف رو میبافیم. دسته های کیف بافتش بسیار آسونه. شما میتونید هر مدل دسته کیفی که بلد هستید رو برای این کیف ببافید، ولی من فکر میکنم که چون این مدل کیف خودش یکم پترن شلوغ هست و 2 تا پترن داره، حالا من نخواهم یه ذره طرحدار بود، از دسته ساده استفاده میکنم و دسته ساده باف میزنم که دیگه خیلی کیفم شلوغ نشه. اما شما میتونید دسته های چوبی آماده یا دسته های چرمی حاضری توی بازار رو استفاده کنید و برای کیفتون بسته به رنگ کیفتون و نوع نختون یک دسته خیلی زیبا داشته باشید. ببینید من الان احساس کردم این بستم خیلی کوچیکه، بازش میکنم و مجدد. دقت توی بافت خیلی مهمه بچه‌ها، حتما این کار رو انجام بدیم. من این بست رو تا آخر میزنم دور تا دور و برمیگردم بست مخفی رو بهتون آموزش میدم. خب آخرین بست رو هم که زدم، ببینید اینجا آخرین پایه رو بست میزنم و اینجا نخم رو حدود 10-15 سانتش رو تا 20 سانتش رو نگه میدارم و کاتش میکنم و از توی این حلقه درش میارم. خب حالا باید بیام و بست مخفی رو ایجاد بکنم. برای ایجاد بست مخفی نخ وارد سوزن میشه و برای بست مخفی بست، ببینید پای بست دیگه، این سوزن رو این شکلی زیر پای بست وارد میکنم، به این ترتیب میکشمش و بعد میام سوزن رو وسط این پای بستی که نخ ازش در اومده وارد میکنم. ببینید اینطوری و اینجا یه پای بست مخفی لبه کار ایجاد میشه. خب الان به خاطر اینکه این لبه کار زشت نشه ما اینجا 2 تا نخ داریم. خب میام یه دونه گره اول میزنم. حالا این نخ اولیمو خیلی کوتاه گرفتم، باید یکم بلندتر میگرفتم ولی اشکالی نداره. 2 تا این سر نخ رو میگیرم گره میزنم و بعد میام این نخ رو لابلای کار و این نخ رو هم لابلای کار مخفی میکنم. این از بافت این کیف خوشگلمون که حتما باید یه بخار قشنگ بدمش که صاف و مرتب بایسته و بعد برم دسته هاش رو ببافم و نصب کنم. یکی از دسته ها رو میبافم نصب میکنم، دسته دوم رو بهتون آموزش میدم که به چه صورت میشه بعد از اینکه بخارش دادم. خب عزیزان من این دسته کیف رو یه دونش رو باف زدم که شما ببینید دسته کیف به چه صورت میشه و همچنین دوخت مخفی که اصلا از این طرفش دیده نمیشه و این نکته خیلی خیلی مهم توی دوخت دسته ها هست که تا جایی که میتونید دسته ها رو به صورت مخفی دوخت بزنید. خب شما میتونید این دسته کیف رو کوتاه‌تر، بلندتر و فاصله این قسمت رو از هم بیشتر یا کمتر بکنید که به خودتون بستگی داره.
من برای این دسته کیف 50 تا زنجیره زدم و در انتها قد این دسته کیف برای من شده تقریبا 33 سانت شده. خب پس با همین دسته کیف رو میبافیم. دسته کیف بسیار آسونی هستش، یه ذره استحکام سازی داره که بهتون آموزش میدم و بعد دوخت مخفیش آموزش میدم و بعد در نهایت این کیف خیلی خوشگل قابل استفاده است. خب بریم و دسته کیف رو با هم ببافیم. اول باید 50 تا زنجیره بزنیم. خب ببینید من 50 یا 51 زنجیره میزنم. خب این اولین زنجیرم و شروع میکنم به زنجیره زدن. ببینید 1 2 3 4 5 6. خب زنجیره ها رو که بافتم حالا شروع میکنم به پای کوتاه بافتن. اولین زنجیره رو رها میکنم، توی زنجیره دوم 2 تا پای کوتاه میبافم. ببینید 1 و 2 و میتونید پای کوتاه اول رو مارکر بذارید و تو تمام این زنجیره ها یه دونه پای کوتاه میبافم. ببینید اینجوری قلاب زنجیره ها ببینید روش به خودم هست، قلاب رو وارد میکنم و یه دونه پای کوتاه میبافم. توی هر کدوم از این زنجیره ها یه دونه پای کوتاه میبافیم تا برسیم به آخرین زنجیره که توی آخرین زنجیره باید افزایشی ببافیم که لبه کار و این قسمت گرد بشه. خب پس من تمام این زنجیره ها رو به صورت صاف قرار میدم، پیچ نداشته باشه و تا آخر میبافم و این زنجیره آخر رو میگم چه کار بکنیم. به انتهای رج که میرسیم و این زنجیره آخر رو توش 3 تا پایه میبافیم. ببینید 1 2 و 3 تا پایه رو که بافتیم این نخ رو میکشیم و این زنجیره کامل جمع میشه. اگر به شیوهی که من باف زدم باف بزنید و الان میخوایم توی این طرف زنجیره ها ما باف رو بزنیم و دقت کنید عزیزان، ما باید قلاب رو اینطوری وارد این قسمت ها بکنیم که لوپ سوم این زیر بمونه. خب به این صورت که بافت محکمتری داشته باشیم. اگر بیایم اینجا و باف بزنیم خیلی این وسط سوراخ بزرگی ایجاد میشه، پس اینجوری باف بزنید بهتر هست. البته ما وسط کار رو کاملا کاور خواهیم کرد، اما برای اینکه استحکام دست بیشتر بشه به نظرم این روش رو انجام بدید و ببینید این خط هایی که اینجا ایجاد شده و این لوپ هایی که به صورت اوریب هست اینجوری قلاب رو وارد کنید و یه دونه نخ روی قلابتون باشه. خب میتونید هم وسط این مستقیم وارد کنید و 2 تا نخ روی قلاب باشه، اما من از این روش استفاده میکنم. ببینید الان این پایه ببینید یه بخش از زنجیره است، این نخ رو هم لابلای بافتم مخفی میکنم به این صورت. ببینید اگه احساس کردید سخت قلاب واردش بکنید یه ذره با نوک قلاب آزاد کنید و بافت پایه کوتاه رو توی هر کدوم از این بخش ها بزنید. این نخ رو هم که دارم مخفی میکنم به همین ترتیب و بافتو تا انتهای رج میبافم به این صورت. ببینید دونه دونه پای کوتاه میبافم و روبروی هر پای کوتاهی که این طرف باف زدیم یه دونه پای کوتاه ایجاد میشه به این صورت. ببینید اینجا یه دونه پای کوتاه داریم، روبروش یه دونه پای کوتاه. همینطور بافتمون رو ادامه میدیم تا برسیم به انتهای رج به این ترتیب. ببینید به این صورت این شکل. تا اینجا که بافت رو انجام دادم میرسم به آخرین زنجیره و توی زنجیره آخر که ما اینجا 2 تا پایه بافته بودیم یه دونه دیگه پایه میبافم. خب ببینید اینجا. خب و نخ رو قطع میکنم حدود 20 سانت نخ رو قطع میکنم. خب حالا میخوام بست مخفی بزنم و بعد از اینکه بست مخفی زدم قسمت وسط دسته رو با هم میبافیم. خب ببینید این پایه اول رو اینو رها میکنم و بست مخفی رو میام توی این پایه. ببینید این پایه میکنم و به این صورت سوزن رو وارد میکنم
و بعد میام وسط همین پایه‌ای که آخرین پایه بود و نخ ازش در اومد سوزن رو عبور میدم و اینجا به این صورت یه ذره مرتبش میکنم و اینجا عملا توی این پایه ما 3 تا پایه داریم. خب و این نخ رو لابلای بافتم مخفی میکنم و محکم کاری انجام میدم که در نیاد. خب حتما این کار رو انجام بدید با حوصله و من کلا برای نخ‌هایی که این حالتی هستن از چسب ماتیکی استفاده میکنم و نزدیکی های کات کردن نخم حدود 3-4 سانتش رو چسب ماتیکی میزنم. خب و بعد این رو لابلای بافتم مخفی میکنم، اینجوری نخم میچسبه به کار و دیگه باز نمیشه. به این صورت چسبای کاغذی یا این مدل نخهای کاغذی یا این مدل نخها رو میتونید از این روش استفاده کنید که مطمئن بشید بافتتون باز نمیشه. خب تا اینجا کافی هست و نخم رو کات میکنم. خب این از دسته کیف که اگر شما بخواید میتونید این دسته کیف رو به همین سادگی هم استفاده کنید، اما من میخوام وسط دسته کیف رو استحکام سازی کنم و عملا این فضایی که وسط دسته کیف هست رو بست بزنم. خب ببینید بچه ها، اندازه 30 سانت یا 40 سانت از ابتدای نخ رو نگه میدارید به خاطر اینکه این رو میخوایم بعداً برای دوخت استفاده کنیم. خب و بعد میایم قلاب رو ببینید این وسط زنجیره ها باید وارد کنیم و از اینجا ببینید. پس من 40 سانت از نخم رو اینجا نگه میدارم و از قسمت رو قلابم رو وارد میکنم و نخ رو از زیر در میارم. خب این بخش از نخ که توی بافتم هست این طرف قرار میگیره و شروع میکنم به بست زدن. قلاب رو توی سوراخ بعدی میکنم که همون زنجیره ها هست وسط زنجیره و بست میزنم. ببینید این قسمت نخم رها هست که بعدم برای دوخت استفاده میشه و این قسمتی که نخمون رها هست بعدم فیکس میشه، پس نگران این بخش نباشید. خب ببینید میام توی سوراخ بعدی زنجیره ها قلاب رو وارد میکنم و نخ رو در میارم. یه ذره نخ رو میکشم سوراخ بعدی و همین ترتیب وسط کار استحکام سازی میشه. این روش رو برای بافت هایی برای کفی های بیزی و همچنین کفی مستطیل توی کیفاتون میتونید استفاده کنید که بخش زنجیره کار رو به این صورت در بیارید که بافتتون محکم‌تر بشه. البته من روش های دیگه هم توی همین کانال بهتون آموزش دادم که چطور کفی های محکم داشته باشید یا زنجیره های اصولی 2 طرفه ببافید که بافتتون خیلی محکم بشه. و ببینید این هم از یک بستی که وسط کار قرار میگیره. خب به انتهای کار هم که میرسید تا آخر من این باف رو میزنم، بعد نخ رو حدود همون 40 سانت قطع میکنیم. حالا بهتون میگم چی کار کنید. خب من این رو تا این انتها میبافم بعد میگم چی کار کنید. خب دوستای نازنینم این قسمت وسط کار به این شکل در اومد. آخرین بست رو که میزنم حدود 40-50 سانت از نخم رو نگه میدارم و بعد این نخ رو از توی این بست در میارم به این شکل و حالا باید دوخت مخفی رو روی این کیف انجام بدم. اول از همه مشخص بکنید کیفتون رو از وسط تا بکنید، پایه وسط رو پیدا بکنید و از این طرف پایه هر چقدر دلتون خواست مثلا 6 تا پایه از این طرف 6 تا پایه از این طرف رو در نظر نگیرید و بعد اینجا بیاین و حالا این اندازه دسته هم به خودتون بستگی داره که پایین تر بچسبونید یا بالاتر وصلش بکنید، به خودتون بستگی داره. خب پس لطفا این مسئله رو مد نظر داشته باشید. من یه دونه از این دسته ها رو یه طرفش رو بهتون میگم چطور وصل بکنید و اون طرف دیگر رو خودتون به راحتی میتونید انجام بدید. خب ببینید عزیزان به این صورت من الان این قسمت که نخ رو در آوردم میام و اینجوری سوزنم رو وارد این قسمت میکنم، چسبم افتاد و به این صورت
نخ رو به این طرف کار هدایت میکنم. حالا من یکی رو وصل کردم، برای همین باید حتما مقابل این یکی باشه، اینجاست. خب ببینید این شکلی باید وصل بشه. خب و پایه وسط رو مشخص کرده بودم، از اون طرف این پایه وسط هم بود، 1 2 3 4 5 تا پایه و همینجا من این رو میدوزم. حالا ببینید بچه ها، من این سوزن رو به این طرف کار هدایت میکنم، خب به این صورت، و بعد کار رو از این طرف برمیگردونم و میام زیر این پایه هایی که زیر این لوپ هایی که اینجا داریم، یکی دو تا از لوپ ها رو از زیرش عبور میدم، این نخم رو. خب و بعد از همین جایی که در اومده سوزنم رو وارد میکنم و از این طرف سعی میکنم که اینجا ببینید کنار این پایه های گوشه نخ رو در بیارم. خب حالا یه کوچولو اندازه یه حلقه میام بالاتر اینجا و این نخ اینجا کوک میخوره. ببینید این الان وصل شد. خب دوباره پشت کار، خب پشت کار یکی دو تا از این نخ ها از زیرش عبور میدم، نخ رو ببینید اینجوری، و بعد از اون جایی که نخ در اومده دوباره مجدد این سوزن رو به این شکل ببینید وارد میکنم. بعد میام یه حلقه بالاتر، ببینید اینجا یه حلقه است، سوزنم رو وارد این قسمت میکنم و از اینجا درش میارم. خب این طرف دیده نمیشه چون در امتداد حلقه ها داریم نخ رو هدایت میکنیم. بعد دو تا از این لوپ ها رو نخ رو از زیرش در میارم. خب و بعد از اونجایی که در اومده اینطوری سوزنم رو عبور میدم. ببینید یه طرفش رو دوختم. البته شما میتونید چند مرتبه این کار رو انجام بدید که بافتتون بسیار محکم بشه. خب حالا میخوایم نخ رو به این طرف هدایت کنیم. میام سوزن رو از زیر این بافت به این شکل هدایت میکنم، ببینید این شکلی، و بعد سوزن رو از همین جایی که نخ در اومده به داخل هدایت میکنم و اینطوری داره بافت ما زیر کار کاملا مخفی میشه و ما هم نخمون رو هدایت کردیم به این طرف و همین که اصلا دیده نمیشه، نه از روی کار نه از زیر کار. خب سعی کنید که با دقت این کار رو انجام بدید. من الان این سوزن رو در آوردم، میام از ببینید اینجا مجدد سوزنم رو در میارم که اینطوری بشه. حالا میام توی این قسمت یه ذره با سوزنتون بازی کنید که مسیر درست رو پیدا بکنه. خب و بعد میام زیر این لوپ ها و به این شکل دوخت رو انجام میدم و همونطور که خدمتتون عرض کردم شما 2 مرتبه یا 3 مرتبه میتونید خیلی تمیز این باف رو و این دوخت رو انجام بدید و این اتصال رو، و دسته کیف بسیار محکم میشه. در انتها هم نختون رو لابلای بافتتون حسابی مخفی میکنید، گره ایجاد میکنید و به این ترتیب این بافتتون رو به اتمام میرسونید. خب این هم از شیوه بافت دسته ساده. خیلی بهم میگین دستای کیف رو جداگونه آموزش بذار. من سعی میکنم برای هر کیف یه مدل دسته انتخاب کنم که شما توی بافت دسته ها رو ببینید دسته خیلی خوشگل، محکم و عالی هستش. امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشین. من این بافت رو انجام میدم، این دوخت رو، و دوختمون به این شکل میشه و کیف خیلی خوشگل و کاربردیمون کامل شد. دوستتون دارم بچه ها، تا آموزش بعدی.